اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، وقتا فوقتا مشکلات قوم را و مسائل های قوم را ما همیشه بیان منمینی وقتا فوقتا وقت که ملاو مشنه مسائل بجلی را، مسائل گیس را، مسائل آو را، مسائل قبرستان را، اختلافات شیعه کانفرنس را و همینطور در مختلف سیاسی مسائل ها و بحران ها مطالبی که در ذهن ما بیان منم. امروزی که میخوایم مطالب بیان کنم و یک صورت بحران در من سوسایتی ازم و معاشره ازم قرار گرفته، او مسئله طائفه پرستی است. طائفه پرستی که امو تاریخش توخ کنی یا ریشهش توخ کنی، جای کدام اشکالم نداره که انسان از فلان منطقه از افغانستان مثلا باشه، از دایکندی باشه، از ارزگان باشه یا از مسکه باشه. و به هر حال بعض جاها بوده که بعضی از اونجا مردم زندگی کردن، امزونجی اونها معروف شدن، امزونجی اونها مشهور شدن و دمزو طائفه اونها برایش نامگذاری شده و خود مسکه میگرن یا جاغوری میگرن یا ارزگانی میگرن یا دیگا بابا قوم است، بهسود است میگره. لذا از این اشکال ایش نداره. در مختلف ممالک ها در منی اقوام و توغ منی که مسئله طائفه پرستی است. بعضیا منی ممالک ها که توغ کنیم مگه از این منطقه هستم، من ایران اگر توغ کنیم از رفسنجان است، یک شی از خامنای است، یک شی از بابول است، مثال که طور پر میتره. لذا این اشکالم نداره. لیکن اشکال و مصیبت و بحران او ټیم پیدا میشه که ای طائفه پرستی و ای نحوه فکر پیداش نمانی قوم که حیثیت قوم را مجموع من حیث یک قوم را او نابود کنه و او اقدارهای منی قوم که موجود است اونها را نابود کنه، اونها را پشت سر بیله و دیگه طرف از توجه نکنه. خصوصا مو در منی سیاست یا در مسئله انتخابات که نزدیک مشنه، مسئله طائفه پرستی رو بیشتر لمس منی نقصانات چیره و بحران چیره که اگر یک فرد را اینها حمایت منن، مسائل دنیوی را توغ منن یا مسئله را توغ منن که فردی که انتخابات بال شده و او از کدام قوم تعلق داره، آیا او منیشی خصوصیات یک لیدر موجود است، لیدرشپ منیشی ویژگی هایشی موجود است، نشانی هایشی موجود است، آیا او قوم را از بحران از مشکلات بور میتونه یا نه یک فردی است که برای ذاتیات کو فکر مونه، برای جیب کو فکر مونه و در مسئله دنیا پرستی در میتونه که قوم را تباه و برباد کنه، قوم را از بین ببره. اگر اونجی طائفه پرستی اماد یک فردی مانندی ایتر چیزایی که در خدمت شما گفتم او را بازم حمایت کردن، دیگه اونجی ای طائفه پرستی دیگه نابود مونه قوم را و یک معاشره و یک سوسایتی را که از او بعد نقصانات جبران ناپذیری نصیبی از این قوم مشنه که ای طائفه مخصوص که ما خیالم در برای یک سرنوشت خو اقدام بالکدوم و پیش پای خطوق مونه، او دیگه از او بعد کدی هویت یک قوم، کدی مستقبل یک قوم، کدی مستقبل یک معاشره خیانت کرده. در نظر اسم خیانت کلان خیانت کرده و امیتر در دیگه مسائل ها اگر انسان توخ کنه که اقدارهای انسانی در حقیقت رسم و رواج های طائفه پرستی در تکراو پیدا مونه، اگر ای رسم و رواج های بظاهر کد اقدارها که تکراو پیدا کرد، اینها بازم پافشاری کنه در مقابل ازی اقدارها، در مقابل عدالت، در مقابل انصاف، در مقابل مساوات، در مقابل حق و حقیقت اگر بازم پافشاری کنه، دیگه او قوم دیگه یا او طائفه در تاریخ باید سب چونه که کدی اقدارهای خیانت کرده، بلکه کد قوم خو خیانت کرده و متاسفانه یعنی افسوس کے ساتھ گفت باید بگی که منی سوسایتی ازمو ای چیز موجود است. اگر یگو کس فردی غریب منی قوم پیدا مشنه و از فلان طائفه تعلق نداره، اگو مثلا دیگه طائفه پیسه دارم است، اگر ای طائفه ازو نباشه کچی زیاد کمک نمونه، مدد نمونه و متاسفانه همینجی ما باید بگم که ای طائفه پرستی زیادم تمنید کویته تاریخ نداره و قص زیادم زی 35 سال یا 40 سال ای برادران افغان ازمو که قوم های ازمو است، جان ازمو است، اینها آمادن
و این متاسفانه طایفه پرستی رو شروع کردن. در افغانستان هم این چیز بسیار رواج داره و امزی خاطر مومن گنی که تا حالی دمونی افغانستانی که در مقابل کوچیا باشه، در مقابل اشرف غنی باشه، در مقابل پشتونها باشه، در مقابل تاجیکا باشه، مو من حیث قوم تبال مو دوام پیدا ترکیبایت دوام پیدا کنی و پابرجا خود کنی و ریشه خود مضبوط کنی و زمینه های خود بگیری. مو نتونستی عزیزانی من. در کویته هم امی صورتحال در پیدا شده از من 40 سال. نگو کس کی ممره من برای اعلان میشه که اینی فلان طایفه تعلق داره، از اونا گزارش میشه در حال که یک مردی مومن فوت کرده، یک شخصی بنده خدا فوت کرده، میتونه تمام در جنازه او شرکت کنن. اگر از طایفه است تعلق نداره، اون غریب است، نادار است، لاوارث است، شما باید چی مسکه باشه، چی ارزگانی باشه، چی جاغوری باشه، چی ایچه باشه، چی بشی باشه، تمام باید یک جای شده او لاوارث رو که چی کمک کنه، لاوارث رو که چی مدد کنه. مو از او بعد میتونی بگی مو کیست یک آزره، مو کیست یک آزره. امی طایفگی است، امی عاقلی است، امی محدودیت ها هست که اگر در محله فلان محله آو مات، در محله ما نمای دیگه ما دغم شنی استم. در محله عجیبات آو نمای میگنی 20-30 خواهر مادر که 4 دانه 5 دانه مرد شهدا چوک مای احتجاج منه که آو از مو نیست. نوابات ولا خبر نیه، نوابات ولا اگر مای عجیبات ولا خبر نیست، امیتر مریابات ولا اگر مای نصیرآباد ولا خبر نیه، مومنآباد ولا خبر نیه، سیدآباد از دیگه خبر نمیشه. چرا؟ چون که مو خود محدود کردی، سوچ های خود محدود کردی. اگر مو این سوچ را از بین خوب بری و از ذهنیت خوب عبور کنی، مو موشی من حیث قوم مسائل خود درک کنی، مسائل خود توجه کنی و مشکلات خود کسته حل کنی. امیدوارم که این طایفه پرستی ها، یعنی پرست معنیش است که پرستیش منه چی حق باشه چی حق نباشه، مومنیستای چیخ میگری میگنی که نه حمایت از طایفه خمونه این چیزا که استسینیه. امیدوارم که چیزا از مابین معاشره مو آهسته آهسته نو نسل از مو نوجوان نسل از مو که پیغامات دادمشنه اونا برای ذهن چی کشاده فکری پیدا شونه، روشن فکر شونه در این سلسله و من حیث قوم مو مسائل خورا حل کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.